سلام عزیزان، به کانال قلاب بافی خودتون خوش اومدین. توی این پست میخوایم با هم این کیف موتیفی خوشگل رو ببافیم. طرح برجسته بافی داره. شما از این موتیف میتونید برای بافت کوسن، رو تختی و شال مبل هم استفاده کنید. برای بافت کیف تکنیک های خاصی هست که من در طی آموزش کامل بهتون گفتم که اگر آموزش رو نگاه کنید شما میتونید موتیف های دیگه ای رو هم ببافید و با این تکنیکی که بهتون آموزش میدم کیفتون رو کامل کنید. برای حاشیه کیفمون ما از یک تکنیک قلاب بافی خیلی خوشگل استفاده میکنیم و همینطور بافت بند کیفمون که زیبایی دوچندانی به کیفمون میده. بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای بافت این کیف زیبا ما از ترکیب 3 رنگ استفاده میکنیم. این کاملا سلیقه‌ایه، شما میتونید چند رنگ یا حتی تک رنگ همین کار رو ببافید. اگر بخواید از کانوا استفاده کنید، کانوای ایرانی مثل اکریل تاب، اکریل بافت، میامه، اینا کانوای مناسبی هست. اگر بخواید از کانوای ترک استفاده کنید، کانوایی که من خودم استفاده کردم کارتوپو بیبی وان هست، میتونید از کانواهای دیگه هم استفاده کنید. حالا یه سری کانوای دیگه من توی دیسکریپشن براتون قرار میدم. این کار رو میتونید با مکرمه پلی استر تک سوزن هم ببافید و قشنگ میشه. خب برای شروع کار ما یک حلقه ماجیک رینگ میزنیم، یعنی 2 انگشت رو به هم وصل میکنیم، میچسبونیم. نخ رو به این حالت دور دست میپیچیم. قلاب رو از زیر اولین حلقه نخ عبور میدیم. حالا این نخ رو از این زیر عبور میدیم. اینجا یک پایه میبافیم که نخ ما روی حلقه سفت بشه. حالا دست رو آزاد میکنیم و شروع به بافتن میکنیم. بافت ما پایه بلند هست. برای پایه بلند 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. این 3 زنجیره معادل با 1 پایه بلند هست. خب یه پایه بلند ما داخل حلقه میبافیم کنار 3 زنجیره. یه پایه بلند دیگه هم میبافیم، یعنی مجموعش میشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنیم، 3 تا پایه بلند دیگه داخل حلقه همینجا میبافیم. 1 2 و این هم 3. خب دوباره دقت کنید، ببینید ما 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 3 تا پایه بلند از این قسمت ما بافتیم. دوباره 2 زنجیره میزنیم، 3 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1 2 و 3. دوباره 2 زنجیره، 1 2 3 تا پایه بلند داخل حلقه. 1 2 و این هم 3. حالا 2 زنجیره میزنیم، 1 2. اینجا رو دقت کنید، این نخ زیری رو بکشید که حلقه بسته بشه. حالا 2 زنجیره رو که زدین میایم به 3 زنجیره شروع کار. روی زنجیره سوم با پایه بست این قسمت رو اتصال میدین. رج اول بافت ما به این صورت کامل میشه. این نخ زیری رو بکشید که حلقه کاملا بسته بشه، یعنی بافت ما میشه 3 پایه بلند 2 زنجیره، 3 پایه بلند 2 زنجیره، 3 پایه بلند 2 زنجیره. خب ببینید از این فضاهای 2 زنجیره ما با 4 تا داشته باشیم. 1 2 3 4. خب حالا برای رج دوم ما باید کار رو از داخل این فضاهای 2 زنجیره شروع کنیم. پس روی این 2 تا پایه بلندی که داریم روی هر کدوم یکی یه دونه پایه بست میزنیم. این 1 این 2. کار رو میرسونیم به این قسمت، یعنی میایم داخل این فضا ابتدایی پایه بست میزنیم. حالا 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. 3 زنجیره معادل با 1 پایه بلند هست. 3 تا پایه بلند همینجا ما میبافیم. 1 2. 2 تا پایه بلند میبافیم که با 3 زنجیره میشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنیم. 1 2 3 تا پایه بلند دوباره داخل همین فضا میبافیم. 1 2
و این هم 3. میایم داخل فضای 2 زنجیره بعدی همین بافت رو تکرار میکنیم. یعنی 3 پایه بلند، 1 2 3 2 زنجیره، 3 تا پایه بلند داخل همین فضا، 1 2 و این هم 3. دوباره میایم داخل فضای بعدی، اینجا همین بافت رو تکرار میکنیم. این قسمت و این قسمت بافت رو تکرار میکنیم، بعد به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم اتصال میدیم. خب این رج رو هم ما به این صورت کاملش میکنیم. رج بعد من تعویض رنگ دارم. اگر شما هم مثل من بخواین نخ رو تغییر بدید، بافت رو باید برسونید به این قسمت. پس روی این 2 تا پایه بلند روی هر کدوم یه دونه پایه بست بزنید به این صورت. 1 2. این قسمت که پایه بست رو زدید، رشته نخ روی قلاب باشه. حالا نخ جدیدتون رو بیارین داخل بافت. ببینید نخ رو جلوی قلاب گیر بدید و به این صورت بیارینش توی بافت. خب ما از این قسمت همین بافت رو داریم. 3 تا زنجیره میزنیم. معادل با 1 پایه بلند هست. 2 تا پایه بلند همینجا میبافیم. 1 2. اینجا تعداد زنجیره ها رو به جای 2 تا 3 تا هم میتونیم ببافین. اگر حس میکنید که دستتون سفته و بافتتون جمع میشه، به جای 2 تا 3 تا بزنید. حالا از همینجا دوباره 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. خب این 2 تا رو که بافتین، میاین اینجا ما بین این 2 تا، یعنی این وسط، یه دونه پایه بلند میبافین. اینجا رو دقت کنید، اینو ما باید یه دونه پایه دوبل ببافیم و از رج قبل این 3 تا پایه‌ای که کنار هم داریم، پایه وسط رو به صورت کشباف از رو ببافیم. برای پایه دوبل دوبار نخ رو دور قلاب میندازیم. پایه وسط این هست، 3 تا پایه بلند کنار هم داریم، 1 2 3. پایه وسط یعنی دومی رو به صورت کشباف از رو میبافیم. یعنی به این حالت این نخ رو، این پایه رو میاریم روی قلاب. حالا نخ رو از این زیر عبور میدیم و نخهایی که روی قلاب داریم رو 2 تا 2 تا یکی میکنیم. 1 2 3. یه پایه بلند دوباره داخل همین فضا میبافیم. به این صورت میرسیم به این قسمت که 3 تا پایه بلند، 1 2 3 3 زنجیره، دوباره 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. حالا از این قسمت این بافت رو دوباره تکرار میکنیم. یعنی اول یه دونه پایه بلند، یه پایه دوبل، میایم یه رج پایین تر این پایه وسط رو به صورت کشباف از رو میبافیم. 2 تا 2 تا نخ‌ها رو یکی میکنیم. دوباره یه پایه بلند از همینجا میبافیم. ما بقیه بافت هم تکرار همینجا هست. یعنی داخل این فضا 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند. به این قسمت که میرسیم یه پایه بلند، یک دونه پایه دوبل و این پایه رو به صورت کشباف از رو میبافیم. دوباره یه دونه پایه بلند. خب به انتهای رج که میرسیم، این پایه بلند رو که بافتیم، میایم بافت رو به شروع کار، یعنی 3 زنجیره‌ای که داشتین روی زنجیره سوم قسمت رو اتصال میدین. رج بعدی رو هم من میخوام با همین رنگ ببافم. از همینجا کار رو شروع میکنم. 3 زنجیره میزنم، 1 2 3. 2 تا پایه بلند داخل همین فضا، یعنی کنار 3 زنجیره میبافم. 1 و 2. داخل این فضا این بافت تکرار میشه، یعنی 3 پایه بلند، 1 2 3. 2 یا 3 تا زنجیره میزنید. من دیگه 3 تا زنجیره میزنم. دوباره 2 تا پایه بلند، 3 تا مثلا میخوام، 1 2 و 3.
ببینید ما بین این دوتا فضا یعنی این وسط دوباره 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. دوباره بین این دوتا 3 تا پایه بلند. 1 2 3. این قسمت از بافت که تکراری هست دیگه، یعنی 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند. دوباره اینجا 3 تا پایه بلند، اینجا 3 تا پایه بلند، اینجا هم تکرار هست. مابقی بافت هم تکرار همین قسمت ها هست که میبافیم. به انتهای رج که رسیدیم میایم بافت رو به 3 زنجیره ابتدایی که داشتین روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدین. خب حالا برای رج بعد ما تعویض رنگ داریم و میخوایم کار رو از اینجا شروع کنیم. پس با پایه بست بافت رو میرسونیم به این قسمت. 1 یعنی روی پایه بلند ها با پایه بست راه میریم که کار رو برسونیم به اینجا. خب به اینجا که رسیدین نگاه کنید با همین رنگ 2 تا رشته نخ رو روی قلاب نگه دارین. حالا نخ جدید رو بیارین توی بافت. 3 زنجیره 1 2 3. این 3 زنجیره معادل با 1 پایه بلند هست. اینجا دقت کنید ما میخوایم برگردیم به رج قبل و این پایه وسط رو مثل اینجا دوباره کشباف از رو ببافیم. پس 2 تا رشته نخ روی قلاب میندازیم، برمیگردیم به اینجا، 2 تا پایه 1 پایه رو به صورت کشباف از رو میبافیم. حالا یه دونه پایه بلند از همین قسمت. به این فضا که میرسیم بافت تکراری هست، یعنی 3 پایه بلند 1 2 3 3 زنجیره 1 2 3. دوباره 3 پایه بلند داخل همین فضا. 1 2 3. ببینید میایم این وسط اینجا یه دونه پایه بلند اول میبافیم، 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، برمیگردیم به رج قبل، پایه وسط رو به صورت کشباف از رو میبافیم، نخ رو 2 تا 2 تا یکی میکنیم، دوباره یه پایه بلند همینجا میبافیم. این قسمت هم میرسیم به همین صورت، یه دونه پایه بلند اول میبافیم، نخ رو دور قلاب میندازیم. ببینید اینجا کشباف از رو از رج قبل هست، از دو رج قبل. خب این رو دوباره به صورت کشباف از رو میبافیم، 2 تا 2 تا نخ ها رو یکی میکنیم، یه پایه بلند، میرسیم به این فضا. اول یه دونه پایه بلند، یک کشباف از رو یعنی این رج قبل، پایه وسط رو به صورت کشباف از رو میبافیم، یه پایه بلند، اینجا هم دیگه 3 پایه بلند 3 زنجیره 3 پایه بلند. این قسمت و مابقی بافت رو تکرار همین جاها هست. پس همین جاها رو فیلم رو نگاه کنید و ببافید. خب به انتهای رج که رسیدیم پایه بلند رو میبافین و به 3 زنجیره شروع کار از اینجا اتصال میدین. حالا برای رج بعد ما 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. 2 تا پایه بلند داخل همین فضا میبافیم، 1 و 2. از این قسمت 3 تا پایه بلند، 1 2 3. اینجا که بافت تکراری هست یعنی 3 پایه بلند، 1 2 3 3 زنجیره 1 2 3. دوباره 3 پایه بلند، 1 2 و 3. ببینید به این فضا میرسیم، 3 پایه بلند 1. ببینید هیچ زنجیره‌ای ما بین بافتامون نداریم جز قسمت گوشه ها، یعنی اینجا بقیه بافت همه پایه بلند هست.
دوباره اینجا 3 پای بلند، 3 پای بلند، 3 پای بلند، اینجا 3 پای بلند، 3 زنجیره، 3 پای بلند. این رج رو هم به این صورت ما کاملش میکنیم. خب این رج رو هم کامل میکنیم. حالا روی این 2 تا پای بلند هامون پای بست میزنیم. 1 2 و کار رو میرسونیم به اینجا. اینجا میخوایم تعویض رنگ داشته باشیم. پس این دو رشته نخ که روی قلاب هست، نخ جدیدمون رو میاریم داخل بافت. 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. حالا مثل رج‌های قبل که پای برجسته می‌بافتیم، میایم روی این پای برجسته رج قبل رو دوباره پای برجسته و به صورت دوبل می‌بافیم. یعنی دوبار نخ رو دور قلاب میندازیم. 1 2 3. یه دونه پای بلند از همینجا می‌بافیم به این صورت. خب میایم فضای بعدی، یه دونه پای بلند، یه دونه پایه دوبل، برمیگردیم رج قبل این پایه وسط رو کشباف از رو میبافیم. 1 2 3. دوباره یه دونه پایه بلند. این قسمت که بافت تکرار هست، یعنی 3 پایه بلند، 1 2 3 3 زنجیره، دوباره 3 پایه بلند. 1 2 3. ببینید به این قسمت از بافت که میرسین، اینجا یه دونه پایه بلند، یک کشباف از رو، برمیگردین پایه قبلی رو به صورت کشباف از رو میبافیم. 1 2 3. خب پایه بلند دوبل کشباف رو که بافتین، یه دونه پایه بلند از اینجا میبافیم. دوباره میرسیم به این فضای بین این دوتا، یعنی اینجا یه دونه پایه بلند، یه دونه کشباف از رو، پایه دوبل، یعنی برمیگردیم اینجا این پایه دوبل رج قبل رو دوباره به صورت دوبل میبافیم. 1 2 3. یک پایه بلند داخل همین فضا. دوباره اینجا همین بافت رو تکرار میکنیم. اینجا هم همین بافت، اینجا هم همین بافت رو ما تکرار میکنیم. اینجا هم که دیگه 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند داریم. ببینید الان ما داریم این رج رو میبافیم. این رج رو که کامل کردین، برای رج بعد فقط توضیح بدم براتون که شما میایین ما بین این فضاهایی که دارین رو فقط 3 تا پایه بلند میبافید. 3 پایه بلند، 3 پایه بلند، 3 پایه بلند و از این قسمت گوشه هم بافت تکرار هست. 3 پایه بلند، 3 زنجیره. ببینید اگر بخواید بافتتون مثل بافت من بشه، برای آخرین رج از این 3 تا پایه بلند هاتون باید 1 2 3 4 5 و 6 تا داشته باشین. این اختیاری هست. اگر دوست داشته باشین میتونید موتیفتون رو بزرگتر هم ببافید. خب موتیف رو به این صورت ما میبافیم و میریم که به هم وصلشون کنیم. خب عزیزان، از این موتیفی که من بهتون آموزش دادم شما باید 12 تا ببافید. اول چیدمان موتیف ها رو بهتون بگم و بریم که با هم وصلشون کنیم. ببینید چیدمان موتیف ها به این صورت هست. ما از این موتیفی که الان به این حالت من قرار دادم 3 تا، دقت کنید، دقیق به همین حالت ما 3 تا موتیف هم از قسمت زیر کار باید داشته باشیم. پس موتیف ها رو به این حالت قرار میدیم. خب حالا میمونه قسمت های کناره. ببینید برای قسمت های کناره موتیف ها تا میشن و مشترک با موتیف های پشت و جلو وصل میشن. الان نگاه کنید، یک موتیف به اینجا وصل میشه به این صورت، این یعنی تا میشه به این قسمت موتیف جلو و قسمت زیر هم به موتیف زیر وصل میشه. یک موتیف هم دقیق به همین حالت از این طرف، ببینید به این صورت. یک موتیف به این صورت، ببینید به این حالت وصل میشه، یعنی این به این قسمت، این برمیگرده، این به اینجا، این هم به این طرف. دقیق مثل همین موتیف رو ما از این طرف هم باید داشته باشیم به این صورت. 2 تا موتیف دیگه برامون میمونه. این 2 تا موتیف هم از قسمت بالا باید وصل بشه. حالا این کناره ها رو من 3 تا رو من برمی‌دارم. این 2 تایی که از بالا باقی مونده رو نگاه کنید،
به این حالت، یکی از این طرف، یکی هم به این حالت. بعد یک بند هم به این صورت بافته میشه. خب برای وصل کردن موتیف ها ما ابتدا 3 تا موتیف پشت و جلو رو باید وصل کنیم. ببینید 2 تا موتیف رو به این حالت روی هم قرار بدین. از این قسمت وسط که ما زنجیره داشتیم قلاب رو وارد زنجیره ها کنید و نخ رو به این صورت بیارین داخل بافت. به این صورت اینجا یک پایه ببافین که نخ سفت بشه روی بافت. حالا اینجا رو دقت کنید. ما میایم یه رشته نخ، این پایه‌ای که اینجا داریم به جای اینکه قلاب رو زیر 2 تا پایه ببریم وسطش رو میبریم، این یه رشته نخ رو میگیریم. دقیق از سمت روبرو هم به همین صورت ما از سمت روبرو نگاه کنید، اولین پایه بلند اینجا میشه، این یه رشته نخ رو میگیریم و با پایه کوتاه این قسمت رو به هم اتصال میدیم به این صورت. دوباره یک رشته نخ از این موتیف، یه رشته نخ هم از سمت روبرو و با پایه کوتاه به هم اتصال میدیم. دقت کنید پایه های ما مساوی هن. پس پایه ها باید روبروی هم قرار بگیرن و به این صورت ما با پایه کوتاه 2 طرف موتیف رو به هم اتصال میدیم تا این قسمت. خب ببینید من این قسمت رو تا اینجا اتصال دادم. گفتم ما 3 تا موتیف برای قسمت جلو داریم که به این حالت قرار میگیرن. ما این 2 طرف رو وصل کردیم، اینجا باید به این قسمت وصل بشه. این قسمت یعنی این 3 تا موتیف از اینجا و اینجا مشترک به هم وصل میشن. ببینید به چه صورتی باید به هم وصل بشن. ما میایم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای که از اینجا داریم، این طرف و همزمان این قسمت موتیف رو میاریم داخل بافت. با پایه کوتاه قسمت ها رو به هم وصل میکنیم. ببینید گفتیم موتیف ما حالا از این طرف باید وصل بشه. خب میچرخونیم کار رو. دوباره این 2 تا موتیف رو به این حالت روی هم قرار میدیم. یه رشته نخ از این موتیف میگیریم، یه رشته نخ هم از موتیف زیری و با پایه کوتاه به هم اتصال میدیم. ببینید یه رشته نخ از موتیف رو، یه رشته نخ از موتیف زیری و 2 قسمت رو به هم اتصال میدیم تا این طرف. خب ببینیم الان 3 تا موتیف رو به هم وصل کردم. نخم رو قیچی میکنم اینجا، نخ رو از داخل بافت آزاد کنید. 3 تا موتیف دیگر رو هم که برای قسمت زیر بافت هست به همین روش به هم وصل کنید. خب ببینید من این موتیف ها رو به هم وصل کردم. یک موتیف گفتم برای زیر کار هست، دقت کنید که به این حالت قرار بدید و این هم برای روی کیف هست. به این حالت ما 2 تا موتیف رو روی هم قرار میدیم. خب ما یه سری موتیف هایی از قسمت کناره مشترک داشتیم، یعنی موتیف هایی که هم به قسمت جلوی کیف هم به قسمت پشت کیف وصل میشن. ببینید این رو به این حالت برگردونید که حالت 3 گوش بشه. به این حالت روی بافت قرار بدید. اینجا دیگه نختون رو قطع نکنید. از همینجا این 2 طرف رو به هم وصل کنید به این صورت. ببینید این موتیف رو از این طرف به اینجا وصل کنید. مثل قبلی ها که وصل می‌کردیم یه رشته نخ از سمت روبرو، یه رشته نخ هم از سمت موتیف زیری میگیریم و با پایه کوتاه به هم وصلشون میکنیم. این قسمت ها رو تا اینجا به هم وصل کنیم. خب ببینید من این رو از اینجا تا اینجا وصل کردم. حالا میام به موتیف زیری وصل میکنم و از قسمت پایین تا بالا وصل میکنم موتیف رو. ببینید میتونید کار رو کلا بچرخونید. خب الان ما باید به این قسمت وصل کنیم از قسمت پایین تا بالا. خب ببینید به این قسمت اول وصل کنید. اینجا رو حالا این 2 طرف موتیف رو روی هم قرار بدید و یک رشته نخ از موتیف رو، یک رشته نخ از موتیف زیر بگیرید و قسمت ها رو به هم وصل کنید تا این قسمت بالا. خب الان این ما موتیف رو وصل کردیم مشترک. یه موتیف دیگه نگاه کنید به این حالت درستش کنید.
و به این صورت قرار بدین. این موتیف هم نگاه کنید از این قسمت زیر به اینجا وصل میشه، از این قسمت به اینجا وصل میشه، از این قسمت روی این موتیف وصل میشه، از این قسمت هم روی موتیف زیری وصل میشه. خب ما از همینجا کار رو شروع میکنیم. ببینید لازم نیست که نخ رو قطع کنید، فقط بافت رو باید بچرخونید که بتونید موتیف ها رو به هم وصل کنید. گفتیم این به این حالت قرار میگیره دیگه. خب الان این موتیف رو هست، پس اینم از رو باید وصل بشه به این صورت. اول با پای کوتاه به هم وصل کنید این قسمت رو، یا پای بست. با پای کوتاه بزنید بهتره، چون ما همه پایه ها رو پای کوتاه زدیم. خب یه رشته نخ از اینجا میگیریم، یه رشته نخ هم از این موتیف و با پای کوتاه به هم وصل میکنیم. این قسمت ها رو وصل میکنیم تا این قسمت بالا. خب ببینید من قسمت رو وصل کردم، حالا از این طرف تا اینجا وصل میکنم. یه رشته نخ از موتیف رو، یه رشته نخ از موتیف زیر و با پای کوتاه به همین قسمت رو وصل میکنیم. این قسمت ها رو وصل میکنیم تا اینجا. خب من قسمت ها رو وصل کردم، رسیدم به اینجا. میکنیم ما 4 تا موتیف کنار هم داریم. برای اینکه حالا اگر نختون مثل نخ من مخالف رنگ های دیگه هست و قسمت بافتتون تمیز در بیاد، برای اینکه وصل کنید بیاین نکنید به اینجا که وصل کردین از اینجا کار رو دوباره وصل کنید. ببینید ما الان موتیف هایی که باید وصل کنیم به هم این موتیف و این موتیف هست که میایم از اینجا و اولین موتیف، اولین خونه از اینجا، اینا رو به هم وصل میکنیم که فضای خالی توی بافتمون مشخص نشه، چون رنگمون فرق میکنه. ولی اگر حالا نختون یعنی رنگی بوده که با آخرین رنگ موتیف رو بافتین، این مشخص نمیشه، میتونید به صورت معمولی که وصل کردیم قسمت ها رو به هم وصل کنید. خب حالا میایم دوباره از اینجا و دقیق از سمت روبرو، یعنی اینجا پای کوتاه میبافیم. حالا مثل قبل یه رشته نخ از اینجا و یه رشته نخ هم از این قسمت میگیریم و این یک طرف رو هم به هم وصل میکنیم. خب ببینید موتیفا رو ما از اینجا وصل کردیم تا اینجا. الان یک طرف دیگه مونده که باید وصل بشه و این قسمت کامل بشه. ببینید این موتیفی که الان 3 گوش شده باید از قسمت پشت وصل بشه. این قسمتی که باز هست مشخصه. خب ما میایم اول این دو قسمت رو به هم وصل میکنیم. حالا این پایه هایی که از این دو طرف موتیف داریم رو به هم وصل میکنیم تا اینجا. خب ببینید من قسمت ها رو به هم وصل کردم، رسیدم به اینجا. این آخرین پایه یعنی همون فضای 2 زنجیره‌ای رو هم وصل میکنم. بعد میام از اینجا به این صورت یک نخ میکشم میارم به سمت بیرون و اینجا یک پایه بست میزنم که این 4 قسمتی که موتیفا به هم وصل شدن میبینید دیگه به هم دیگه مشخص نشه. خب اینجا ما نخ رو قطع میکنیم. حالا این نخهای اضافه رو بعدا برمیگردونیم به سمت داخل کیف و کاملشون میکنیم. خب ببینید الان موتیفایی که ما به هم وصل کردیم به این حالت هست. خب این 3 تا موتیف ما هست، این 2 تا موتیفی هم که مشترک تا اینجا به هم وصل کردیم. الان یه دونه موتیف دیگه مشترک ما از این قسمت بالا باید وصل کنیم. ببینید به این حالت قرار بدین که 3 گوش بشه، یعنی حالت مثلث بشه. بعد از اینجا از همینجا خب ببینید میایین داخل این فضا، داخل این فضای 2 زنجیره‌ای نختون رو میارید داخل بافت. اینجا یک پایه میبافین به این صورت و این 2 تا موتیف رو روی هم قرار میدین و قسمت ها رو به هم وصل میکنین. خب ببینید ما تا الان موتیف ها رو به هم وصل کردیم و به این صورت شده. حالا برای ادامه بافت، برای اینکه گمراه نشیم، ببینید این 3 تا موتیفی هستش که از قسمت پشت و جلو داریم. اینجا رو یک دونه نخ وصل کنید که میخواین ادامه موتیف ها رو وصل کنید، دیگه کارتون رو گم نکنید. ببینید اینجا یه نخ وصل کنید، یه گره بزنید. الان
ما این موتیفا رو که وصل کردیم 3 تا برای قسمت پشت، 3 تا برای قسمت جلو، 2 تا هم مشترک به این دو طرف وصل شده. الان یه دونه دیگه مشترک داریم که باید به اینجا وصل بشه. مشترکا رو می‌خوایم وصل کنیم، نکنید با موتیفا رو به این حالت قرار بدید که 3 گوش بشه. به این حالت روی بافت قرار میدین. برای اینکه ما نخمون قطع نشه، ببینید از قسمت زیر به هم وصل می‌کنیم. خب پس برمیگردونیم کیف رو از اینجا به هم وصل می‌کنیم. ببینید این دو طرف رو با پای کوتاه باید به هم وصل کنید. اول نخ رو بیارین داخل بافت، وصل کنید اول این دو طرف رو. بعد مثل قسمت‌های قبل که وصل می‌کردیم یک پایه از این طرف، یک پایه هم از موتیف زیری و با پایه کوتاه به هم وصل کنید. نخ‌های اضافتون رو هم میتونید بیارین توی بافت. خب این قسمت‌ها رو ما تا این قسمت وصل می‌کنیم. خب من قسمت‌ها رو وصل کردم. الان نگاه کنید، میام از اینجا و از این طرف دو طرف رو اول به هم وصل میکنم. چون نخم مخالف رنگ آخرین رج موتیف هست، مجبورم کارو بکنم که اینجا دیگه فضای خالی نداشته باشم. حالا میام از اینجا این دو زنجیره‌ای که داشتم از اینجا هم یک پایه میگیرم. خب این دو طرف موتیف رو روی هم قرار میدم و مثل قسمت‌های قبلی به هم وصلشون میکنم. خب به اینجا که وصل کردین، نختون رو قیچی میکنید و طرف دیگه این موتیف ها رو به هم وصل میکنید. ببینید الان این یک طرف کیف ما الان کامل شده. الان ما باید مثل این قسمت نکنید موتیف های مشترک داشته باشیم، به این دو طرف وصل کنیم. یک موتیف مشترک به این حالت 3 گوش قرار میدین، به اینجا وصل میشه. ببینید این موتیف به اینجا به سمت رو، این هم به سمت زیر. دوباره یک موتیف دیگه به اینجا وصل میشه به این حالت و یه دونه موتیف دیگه داریم که به این قسمت بالا وصل میشه. به این حالت 3 گوش قرار میدین و از این طرف به سمت رو، از سمت زیر هم به موتیف زیری وصل میشه. دقیق مثل این قسمت هایی که آموزش دادم. این قسمت و این قسمت. خب این طرف رو هم کامل میکنیم و میریم که قسمت بالای کیف رو ببافیم. خب عزیزان ببینید من موتیفا رو به هم وصل کردم و کیف ما الان کامل شده. حالا از این قسمت بالا ما باید از اینجا دونه بگیریم و این قسمت ها رو چند رج ببافیم، بعد بند کیف رو ببافیم. از این قسمت بالا دقت کنید، از اینجا که زنجیره داریم قلاب رو وارد زنجیره میکنیم و نخ رو میاریم داخل بافت. یک پایه اینجا میبافیم، یک پایه دیگه کنارش، چون دو زنجیره هست 2 تا پایه کوتاه کنار هم میبافیم. حالا شروع میکنیم روی این پایه بلند هایی که داریم رو روی هر کدوم پایه کوتاه میبافیم. این نخ شروع کار رو هم روی بافت نگه دارین و همزمان ببافینش به این صورت. خب ببینید این قسمت ها رو کامل ببافین. اینجا که حالا اتصال موتیف هست اینجا رو میگم دوباره. خب به این قسمت که اتصال موتیف هست رسیدین، از اینجا قلاب رو وارد بافت کنید و یک پایه از این قسمت ببافین. دوباره به این فضای دو زنجیره‌ای که میرسین اینجا یه دونه باید ببافین. روی پایه بلندها روی هر کدوم یه دونه. نخایی که اضافه روی بافت دارین مثل من همزمان با بافت ببافین که هم کارتون تمیز میشه، همین نخها دیگه سفت میشه. خب این قسمت ها رو هم کامل میبافین. اینجا هم به همین صورت اینجا رو هم میبافین. این قسمت و دو قسمت پشت کامل میبافین تا برسیم به سر رجمون. فقط این قسمت بالا یک تیکه حواستون باشه که به این دو زنجیره‌ای که میرسیم اینجا 2 تا پایه کوتاه کنار هم ببافین. خب به سر رج که رسیدین یک پایه داخل همین فضا ببافین و به اولین پایه اتصال بدین. خب حالا دوباره شروع میکنیم از این قسمت ها بافت پایه کوتاه میبافیم. اگر دوست داشته باشین اینجا میتونید تعویض رنگ هم انجام بدین. اگر بخواید تعویض رنگ انجام بدین زمانی که این دو رشته نخ روی قلاب هست این کار رو انجام بدین.
خب شروع میکنیم روی پایه ها رو دوباره بافت پایه کوتاه میبافیم. این نخهای اضافه رو هم مثل من بیارین توی بافت و ببافید. خب این قسمت ها رو میبافیم. دقت کنید تا اینجا که نکتهش رو بهتون بگم. ببینید به این قسمت از بافت که رسیدین، پایه وسط ما این پایه هست. میایم یک پایه قبلش و یک پایه بعدش رو، یعنی این 3 تا پایه رو همزمان با هم میبافیم. ببینید از اولین پایه نخ میکشیم ولی بافت رو یکی نمیکنیم. این پایه دوم، این هم پایه سوم. حالا کل نخهای روی قلاب یعنی 4 تا به صورت همزمان با هم یکی میشن. از پایه بعد دوباره شروع به بافتن میکنیم. قسمت پشت یعنی این طرف رو هم ما به این صورت 3 تا پایه وسط رو یکی میکنیم. تا این قسمت میبافیم. دوباره شروع میکنید از همین قسمت ها دونه میگیریم میبافیم. به اینجا رسیدیم. باز به همین صورت نکنید. این پایه هستش که یکی شده. میام یک پایه قبلش، این پایه و پایه بعدش رو مثل اینجایی که 3 تا پایه رو یکی کردیم 3 تا پایه رو هم یکی میکنیم، هم از این طرف هم از قسمت پشت کیف. حالا این قسمت لبه کیف رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست به این صورت ببافیم. خب عزیزان ببینید من این قسمت بالای کیف رو هم بافتم. در مجموع 7 رج بافتم. رج اول رو با رنگ آبی شروع کردم. 1 2 3 4 5 رج هم با این رنگ و یک رج دیگه هم با رنگ آبی. خب حالا برای بند کیف دقت کنید. اینجا نقطه شروع بافت ما بوده. من چون خب از ترکیب چند رنگ دارم استفاده میکنم، اینجا باید نخم رو قیچی کنم. اگر شما از نخ تک رنگ دارین استفاده میکنین مشکلی نداره، نختون رو قیچی نکنین. ببینید ما میخوایم 7 رج با همین ترکیب رنگ برای بند کیف استفاده کنیم. اینجا ببینید قسمت شروع بافت ما بوده. خب از اینجا ما باید 7 تا پایه جدا کنیم. من از این قسمت شروع به شمردن میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7. یک بار دیگه میشمرم. 1 2 3 4 5 5 6 و 7. خب از این طرف یعنی اینجا نخم رو میارم داخل بافت. رج اول رو با همین رنگ شروع میکنم و یه تعداد زنجیره میزنم. زنجیره ها به چه اندازه‌ای باید باشه؟ ببینید اینجا 2 سر بافت ما هست این قسمت. خب ما باید زنجیره ها رو طوری بزنیم که زمانی که میخوایم روی دوش قرار بدیم به عنوان بند ازش استفاده کنیم. یعنی ما از اینجا یک تعداد زنجیره میزنیم، به این طرف باید کار رو وصل کنیم. حالا این سلیقه شما، میتونید هر اندازه‌ای که مد نظرتون هست زنجیره ها رو بزنید دیگه. چون بافتم هست خیلی بلند نزنید. فکر کنم مثلا یه چیزی بین 30 تا 35 سانت کافی باشه. دقت کنید دارم به سانت میگم، نمیگم مثلا 35 تا زنجیره. به همین تعداد شما شروع به زدن زنجیره میکنید. زنجیرها رو یک مقدار شلتر ببافین چون رج بعد قرار روش بافت بزنیم که کار برامون سخت نباشه. خب زنجیره ها رو ما زدیم. از این طرف هم باید 7 تا پایه جدا کنیم. ببینید این پایه وسط ما هست. 3 تا پایه 1 2 3 میایم به این سمت و ما باید زنجیره هایی که زدیم رو به داخل این پایه وصل کنیم. به این صورت. اگر بخواین که تک رنگ ببافین دیگه خب احتیاج به تعویض رنگ ندارین. به این صورت با یه دونه پایه کوتاه کار رو وصل میکنین. کار رو به این صورت میچرخونید و شروع میکنید روی زنجیره ها رو دوباره بافت پایه کوتاه میبافین. این اولین پایه هست. از همینجا کار رو شروع میکنید و روی زنجیره ها بافت پایه کوتاه میبافین. ولی اگر تعویض رنگ دارین دقت کنید زمانی که شما میخواین اینجا اتصال بدین از همینجا باید کار رو وصل کنید. ببینید یعنی نخ جدید رو بیارین داخل بافت. به این دو قسمت وقتی وصل کردیم به این طرف پایه دو رشته نخ روی قلاب هست. حالا
نخ جدید رو به این صورت میارین داخل بافت. به این صورت. حالا برای اینکه ما نخ جدید رو میاریم توی بافت، یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت میچرخونیم، شروع میکنیم روی زنجیره ها رو حالا بافت پایه کوتاه میبافیم به این صورت. خب روی همه زنجیره ها بافت میزنیم تا برسیم به طرف دیگه کیف. خب من روی زنجیره های رج اول یک رج پایه کوتاه بافتم. الان میام یک پایه جلوتر از اینجا، یعنی اینجا که اتصال شروع رجمون بوده، اینجا دوباره کارم رو اتصال میدم و چون تعویض رنگ دارم دو رشته نخ روی قلاب هست. حالا نخ جدیدم رو میارم داخل بافت به این صورت. یک پایه اینجا میبافم که این نخ روی بافت سفت بشه. نخ زیری رو هم بکشید که این کاملا بسته بشه. حالا دوباره شروع میکنم روی پایه کوتاه ها یک رج پایه کوتاه میبافم، کار رو میچرخونم. اولین پایه من اینجا هست و به این صورت بافت میزنم. دوباره به طرف دیگه بافتم رسیدم. روی این قسمت اینجا یک خونه جلوتر از این پایه، یعنی اینجا میام پایه کوتاه با همین نخی که دارم میبافم این قسمت رو هم میبافم. دو رشته نخ روی قلاب هست و تعویض رنگم رو انجام میدم. به این ترتیب بند کیف رو ما میبافیم. حالا این سلیقه‌ایه، شما میتونید بین 5 و 7 رج این قسمت رو ببافید. بند کیفم رو بافتم، به این حالت 7 رج بافتم. یکی در میان هم رنگ ها رو تغییر دادم. حالا ما یک رج حاشیه برای لبه کیف و لبه بند میخوایم استفاده کنیم. ببینید این بافت ما حالت پایه معکوس داره، یعنی ما باید بافت رو هم برعکس ببافیم، معکوس ببافیم. اگر بخوایم ببافیم باید از این سمت شروع کنیم، ولی چون میخوایم معکوس ببافیم برعکس عمل میکنیم، یعنی میایم از این طرف کار رو شروع میکنیم. از همین قسمت گوشه که مربوط به بند کیف هست قلاب رو وارد بافت میکنیم و نخ رو میاریم داخل بافت. خب اینجا یک پایه میبافیم که این نخ سفت بشه. حالا اینجا رو دقت کنید، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. از قسمت پایین 1 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. الان اینجا که ما پایه رو بافتیم این خودش یه پایه حساب میشه. 2 تا پایه دیگه میبافیم که با این یک پایه میشه 3 تا. دوباره از قسمت پایین 1 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم. ببینید قلاب رو به این صورت وارد بافت میکنین، نخ رو از این زیر رد میکنین و پایه رو میبافین. زمانی که پایه بافته میشه خودش یک پایه کوتاه حساب میشه. پس این میشه 1 2 3. دوباره از قسمت پایین 1 2 خونه رها، روی پایه سوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این قسمت میشه حاشیه کیفمون که ما این رو از این قسمت تا اینجا میبافیم، دوباره از اینجا تا اینجا. برای قسمت پشت هم که میخوایم شروع کنیم کیف رو برعکس میکنیم، نخ رو قطع کنید و از اینجا کار رو وصل کنید. این یک طرف رو هم ببافید. حالا اگر بخوایم برای قسمت بند هم این حاشیه رو استفاده کنید، نکنید از همینجا کار رو وصل کنید، روی این لبه ها این بافت حاشیه رو استفاده کنید. برای طرف دیگه هم باید کیف برعکس بشه، به این حالت برگرده و از این طرف شروع کنید. از این طرف شروع کنید تا این قسمت این حاشیه رو برای کیفتون استفاده کنید.